امروزه نقش کیبورد توی سیستم یکی از اصلی ترین نیازی هست که واقعا واجبه توی کامپیوتر و بتونی کنترل کنی. سلام، سجاد هستم، خوش اومدی به کانال coolpc. امیدوارم حالتون عالی باشه. تو این ویدیو میخوام براتون یه کیبورد گیمینگ رو بررسی کنم. مدل کیبورد تسکو TK8029L که از دیجیکالا دریافت کردیم که برام ارسال کردم. پس با ما همراه باش. قبل از اون اگه ما سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن و به اشتراک بذار. با ما همراه باش، بریم بررسی کنیم.
اینم از کیبورد. واقعا چیز خوبیه، بالا کیبورد گیمینگ هست، قیمت‌ها بسیار بالا، ولی این مدل تسکو واقعا حالا من به نظرم چیز عالی زده، واقعا چیز عالیه. امیدوارم خوشتون اومده باشه. با این قیمت واقعا میصرفه، یعنی کیفیت خوبی زده نسبتا. مشخص شده که معلومه دیگه مدلش که تسکو 8029L و معمولا 12 تا کلید میانبر داره، نور پس زمینه ارگونومیکه، 3 رنگ داره که قرمز، آبی و بنفشه و همچنین رقص رنگ هم داره که به صورت اتومات خودش رنگ‌ها رو تغییر میده و واقعا من خوشم اومد. حالا چیز خوبی زدن، یعنی کیفیت خوبیه، حالا با این قیمت واقعا میصرف. ممنونم که اینجا ما رو همراهی کردی. اگر از این سبک ویدیو خوشت اومد حتما ما رو سابسکرایب کن و به اشتراک بذار. ممنونم، تا ویدیو بعدی بدرود.